خب اینم دشت ریباسه اینجاست که امسال ترکونده. بچه ها هم که زدن به دل کوه. جانم الان همه جا پر ریباسه. تازه هنوز کوچولو هست. البته من اولین بارمه که اومدم تو این دشت، ولی مثل این که میگن هنوز برگاش کوچولو. جانم ماما. خب بیاین کنار از اونجا. سوسکه. سوسکه. کجا میرین؟ ببینمتون.